buradadır qonaqlarımızdan, ərəb dostlarımızdandır. Məcburuq ki, farsda danışaq və görək nə olur. Cənab Əbu Tahir, Cənab Tahir Əbu Nəzar الاحوازی، این عید بزرگ برای ما عید بزرگه. 40 روزه که سربازان ما، دلاوران آذربایجان، این کنگرشکنان واقعا بی‌نظیر تاریخ معاصر آذربایجان 40 روزه دارن حماسه خلق میکنن، تاریخ جنگ رو از نو دارن مینویسن، تاریخ یک ملتی که 100 سال گذشته تلاش شده بود، چه در روسیه زمان روس‌ها و استالین و اینها، چه در ایران دوره رضاشاه و محمد رضا و خامنه‌ای و خمینی، تلاش شده بود این ملت را در زیر مهمیز اسارت نگه دارن. اما امروز این سربازان آذربایجان دارن با فتح هر متر از سرزمین اشغال شده دارن تاریخ رو از نو می‌نویسن، دارن ملت رو از نو می‌سازن، ملتی نو، آذربایجانی نو، آینده‌ای نو. شما چجوری میبینید؟ چه حسی دارید؟ چه فکر میکنید به عنوان یک عرب؟ البته دیدم که ظاهرا دوستان عرب احتمالاً به مناسبتی داشته یا نداشته نمیدونم، ولی لوله های نفت، یکی از لوله های بسیار مهم انتقال نفت رو در شمال الاهواز منفجر کردن. آیا اون ارتباطی با این قضیه داشته یا نداشته؟ آیا هدیه‌ای از طرف عرب‌ها به ملت ترک آذربایجان بوده در جنوب به خصوص؟ نظر شما رو می‌خواستم بدونم. اولا با عرض سلام و اجازه بدید من این عید بزرگ و پیروزی بزرگ ملت آذربایجان را به همه ملل غیر فارس تحت اشغال نظام نامقدس به اسم جمهوری اسلامی ایران تبریک بدم، بگم و اکیداً ملت های غیر فارس و خاصتا ملت عرب الاحواز همیشه همگام و همرزم ملت بزرگ آذربایجان هر جا باشه و این پیروزی را ما به ملت بزرگ آذربایجان مقاوم تبریک میگیم و این پیروزی را پیروزی همه ملت های زیر اشغال حکومت های اشغالگر مثل جمهوری اسلامی ایران و غیره. البته مقاومت ملت عرب بزرگ الاحواز اکیداً ارتباط مستقیم داره با مبارزات ملی آذربایجان و بلوچستان و ملل دیگه است. این پیروزی ما و این حتی عملیات در واقع انفجار لوله انتقال ثروت‌های ملت عرب الاحواز به دولت اشغالگر ایران را ضمن مبارزات ملی ملل غیر فارس می‌دونیم و در واقع این پیروزی با پیروزی ملت بزرگ آذربایجان که در واقع منطقه شاشان را پس گرفتن از اشغالگرا مبارک میگیم و انشالله دوش به دوش هم دیگه این ملت ها با ملت بزرگ آذربایجان انشالله در مسیر واحد، در خط واحد برای آزادی بقیه سرزمین های آذربایجان و ملت الاحواز و بلوچستان خواهد بود از اشغالگری آن فاشیسم فارس در واقع و جاهای دیگه انشالله. امیدوارم که یعنی جدا خیلی مایلم، این دلم میخواد که فردا من چند تا ویدیو از دوستان عرب ببینم که دارن به مناسبت این پیروزی آذربایجان بر ارمنی ها و آزادی خاک های ما، سرزمین ما، وطن تاریخی ما از اشغال ارمنی ها شیرینی توزیع میکنن در بین خودشون و این اتحاد رو نشون بدن. بسیار متشکرم از تبریکات شما ملت عرب به ملت غیور آذربایجان. بسیار متشکرم. در خدمتتون هستم. پیروزی مقدم و پیروزی بزرگ انشالله آذربایجان جنوبی اشغال شده از دشخیمان فارس فاشیسم در واقع که این قدم بزرگیه در واقع پیروزی امروز ملت آذربایجان، انشالله قدم دوم آزادی آذربایجان جنوبی که در واقع آزادی همه ملل تحت اشغال دولت موسوم به ایران خواهد. مبارکتون. سپاسگزارم جناب ابو نزار. حدوداً 20 سال پیش ما در یک دفتر یکی از روزنامه به نام شمس تبریز بود، در اونجا جمع شده بودیم و
بحث بر سر این آذربایجان بود و آینده. اونجا من یک سوال مطرح کردم که همه گفتن این سوال رو باید مطرح کرد و روش فکر کرد، و اون این که اگر یک روزی جنگ بین ایران و آذربایجان یا ایران و ترکیه بشه، ما ترک ها در کدام جبهه خواهیم بود؟ شما عرب ها اگر یک روزی جنگ بین آذربایجان و ترکیه، آذربایجان و ایران و ترکیه اتفاق بیفته، شما عرب ها در کدوم جبهه خواهید؟ اکیداً ما با ملت آذربایجان خواهیم بود، ضمن اینکه جمهوری مسمات به جمهوری اسلامی ایران دشمن همه ملل غیر فارس و ملل آزادیخواه هر جا باشه. اکیداً ما در جبهه‌ای خواهیم بود که کمک باشه بر علیه دشمنان جمهوری اسلامی نامقدس در واقع که اسلامی هم نیست باشیم. این اکیداً ما با ملت بزرگ آذربایجان خواهیم بود و اینو نه فقط ملت عرب، فکر کنم هر ملتی و هر انسان آزادیخواه همیشه در جبهه عدالت و جبهه حقی و قانونی هر ملتی باشه. بسیار متشکرم. من هم این پیروزی رو و پیروزی‌های ملت عرب رو به خصوص از نظر روانی ملت عرب اخیراً خیلی قدرتمنده، حرکتاش نمیسته، دائما در حال مبارزه هست. همه این رو به شما ملت عرب و شما خصوصا تبریک عرض میکنم و امیدوارم که پیروزی‌ها و آزادی‌های همه ملل اسیر و دربند ایران رو شاهد باشیم. براتون آرزوی سعادت و سربلندی میکنم. همچنین متشکرم از دعوت بنده در این برنامه گرانبها. من دوباره به ملت بزرگ آذربایجان تبریک عرض میکنم. انشالله پیروزی‌های آینده برای ملت آذربایجان جنوبی و الاهواز و ملل تحت اشغال جمهوری اسلامی ایران. موفق باشید. روزتون بخیر. Can Bey, Tişat, sizin sözleriniz yarımçılıq qaldı. Mən söhbətlərim yarımçılıq qaldı təəssüflə. Mən istərdim ki, sizə bunu da işarə edeyim. Səsim vardı? Bəli, səssiz var. Səsim vardı İnsaf Əli bəy, bəli. İstərdim bunu deyəm ki, gənc nəsli İnsaf Əli bəy, bunlar çoxdan da istədilər asimilə eləyələr, istədilər və qolu farslar əs-xod biqanə eləyələr, vəli eləyə bilmədilər. Bu günləri o traktorun